تو میخوای نگام کنی ولی میخوای انکار کنی، میخوای که لذت ببری بعدش قضاوتم کنی. من یه سایم واسه تو تا وقتی خاموشم، صدای زن یعنی گناه، پس ببخش اگه خاموش نموندم. تو توی ترس بزرگ شدی، من توی خشم. تو دعا خوندی، من جنگیدم وسط آتیش. تو گفتی عفت، من گفتم اختیار. تو پوشیدی حجاب، من ساختم دیوار. آره بدن من صلاح نیست، آزادیه. زخمام از خرافات نه از گناهیه. تو که چشماتو بستی به من نگو چی درسته. وقتی خودت غرق در شهوتی، چرا من باید بسوزم؟ من یه زنم نه اسطوره، نه شیطان، نه تقدس دارم، نه این من انسان. و اگه فیلم تو اینترنت پخشه، تو میری نگاه میکنی بعد لعنتم میکنی. جهان اول منو صنعت دید، جهان سوم منو تهدید. اما حقیقت وسط این دو جاست، نه تو بهشته نه من جهنم زادم. یه کلیک، یه قضاوت، یه لایک، یه لعنت. تو میخوای ساکت باشم، دیر اومدی. من صدای اون هزار زنیام که توی سایه موندن. بس دیگه، بس دروغ. من یه زنم نه ابزار، نه تابو. من نه خوابم نه رویا، من حقیقت توی چشمای تو. با اگه گناه اینه که خودم باشم، پس بگو کی تو رو پاک نشون داده وقتی پنهون میخونم. من اینجام وسط نور و تاریکی، نه مقدس نه ممنوع، فقط واقعی.